جلو جزیره قشمه. اون اولین ساختمونی که سمت چپ ببینید اون سیتی سنتر قشمه. اون جزیره که پشت قشمه اون جزیره هنگامه. سمت چپش جزیره لارکه. از لارک به بعد آبای بین‌المللی هستن. یعنی از لارک به بعد تنگه هرمزه. این کشتی‌ها دارن وارد تنگه هرمز میشن. و اینکه لطفاً زباله‌هاتون مخصوصا پلاستیک رو توی هرمز رها نکنید. چون توی آب تبدیل به میکروپلیمر میشه و میره توی آبشوش موجودات زنده. لاک‌پشت پوز آبادی که منحصراً مال خلیج فارس و جزیره هرمزه داره منقرض میشه دوستان. فقط به خاطر فیلتر سیگار. خواهش میکنم اصلا به هیچ عنوان نریزید و اگرم دیدین در حد